به نام خدا، از این لحظه در حال ضبط جلسه هستیم. خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستان عزیزم، چه دوستانی که آنلاین تشریف آوردید، چه دوستانی که بعدا ویدیو رو مشاهده میکنید. خیلی هم ممنونم از دوستانی که با وجودی که روز کلاستون نیست ولی آنلاین اومدین. خیلی ممنونم. میدونم که دوستان غایب هم حتما تمرین میکنید. امروز بچه‌ها جلسه سوم هستش از ترم 52، ترم آبان ماه، کلاس مراقبه یوگا نیدرای مبتدی. خب بچه‌ها، آیتمای امروز رو براتون بگم. امروز مونا جان سلام میگم عزیزم، به موقع اومدین. الان میخواستم آیتما رو بگم. خوش آمدین عزیزم، بفرمایید. بچه‌ها، ما امروز یه سری آسانای ایستاده خواهیم داشت. TTK رو کار میکنیم، یه سیکل خیلی خوب در یوگا هستش. احتمالاً حالا اونایی که ترمای قبلا بودین اینو تجربه کردین. خوش آمدین مونا جان. بعد از اون میریم سراغ پیش تنفسی ایستاده، یعنی تو همون وضعیت ایستاده میرسیم به پیش تنفسی که امروز در واقع روی بخش میانی و ترقوه‌ای هم کار میکنیم. فعلا بخش قدامی، بخش جلویی رو در واقع انتریور رو کار میکنیم و بعد از اون هم میریم سراغ یوگای چشم که خود این تمرینی که امروز داریم یه مقدار در واقع آلترناتیو داره. پس فعلا سادش رو کار میکنیم، بعد جلسه آینده اون آلترناتیوش رو یاد میگیریم. ترم بعد که ترم آذر میشه کاملش رو با هم دیگه کار خواهیم کرد، چون یه در واقع آلترناتیوی داره که حتما باید روش مانور داشته باشیم، تمرین داشته باشیم که بتونیم اینو درست انجامش بدیم. بعدم که میریم سراغ یوگا نیدرا. طبق روال همیشه من یکم صبر میکنم. اگه بازم فکر میکنید راجع به سنگ‌کلپا، یوگا نیدرا سوالی به ذهنتون میرسه بپرسید که بعد دیگه بریم سراغ تمرین. فکر کنم سوالی نیستش اساتید عزیزمون. پس بریم سراغ تمرین. لطفاً بایستید. منم جای دوربینم رو عوض کردم. بچه تیتی که خیلی خوبه، یعنی مثلا یه موقع میخواین تو خونه هم یه سری تمرین ساده داشته باشید که سطح انرژیتون هم خیلی ارتقا بدید، همین TTK رو میتونید واقعا انجام بدید. وقت زیادی هم ازتون نمیگیره. تمرینات مفیدی هستش. خب بچه‌ها بایستید، بریم سراغ تمرین. خوش اومدی عزیزم. بریم اول تاداسان رو انجام بدیم. فرانک جان که تاداسان چجوری بودش؟ پاهامون رو اول جفت میکنیم، بعد یه دونه چارلی چاپلین، یعنی پنجه رو یه 45 درجه باز میکنیم، پاشنه رو میاریم پشتش. این میشه چی مونا جان؟ عرض لگن من. خب حالا دستم رو قلاب میکنم مقابلم، کف دستم رو بر میگردونم رو به زمین. حالا دستتو بکش بالا. اول کف پاهات رو زمینه، آرنج قشنگ صافه. نگاه کنید از پهلو، بازو کنار گوشه. حالا به تدریج با کشش دستم میتونم یه کوچولو پاشنه رو جدا کنم. یکی دو تا نفس اون بالا میمونی. اگه به زانو فشار میاد سفتا جان خیلی نمونید. بعد پاشنه رو میذارم زمین، پشت دستم میاد رو تاج سرم. هرشنگ جان اگه آریتمی ایجاد میکنه موندن زیاد دست شما در بالای سر، کمتر بمونید. دوباره میکشم، با کشش دستم یه کوچولو میتونم پاشنه رو جدا کنم. اگه بچه زانو و مچتون مشکل داره و اذیت میشین، اصلا پاشنه رو جدا نکنید. دوباره پشت دستم میاد رو تاج سرم، میرم برای راند سوم. و پرشنگ جان شما هر راند میتونید دستتون رو بیارید پایین به جهت همون بحث آریتمی. خب دوباره دستو میبرم بالا، بعد میتونم یه کوچولو پاشنرم جدا کنم. راند سه اگه تونستی یکم بیشتر توقف کن، مثلا حد اکثر تا 5 نفس میتونی بمونی. و برگشتمونم بچه ها به این شکله، یعنی یک بار دست ها رو پرتاب میکنیم. خب میبینید که با همین تمرین چطور ضربان قلبتون افزایش پیدا کرد. الان نگاه کنید ببینید که چقدر فرق کردید با قبل از شروع کلاس. میبینید که ضربان قلب به همین راحتی افزایش پیدا کرده. توجه میکنید به ضربان قلب، آگاه باشید از نفس هاتون.
عزم جان اینو کنار دیوار هم شما میتونید انجام بدید. اگه تعادل رو ندارید توی ایستاده ها، مثلا کنار دیوار یا یه چیزی که بتونید بهش تکیه بدید حتما انجام بدید که اذیت نشید. آگاه هستیم از اثر تمرین؟ خب حالا بریم سراغ بچه ها تریاکتاداسان. عاطفه جان برای تریاکتاداسان چیکار میکردیم؟ زلیخا جان دوباره پاهامون همون عرض لگنه، دستمون رو قلاب میکنیم ولی دیگه برش نمیگردونیم، همینو مستقیم ببر بالا. آرنجت صافه، بازو کنار گوشه. و بچه اینجا محدوده خط سوتیان یا نیمتنه هست، حدود دنده های شناور. از اینجا میخوام خم بشید. خم بشید به پهلو. خیلی نمیتونیم خمش زیادی ایجاد کنیم دیگه، کششه برام مهمتره. ببین الان داریم لاتیسیموس دورسی، عضله پشتی بزرگ رو خوب میکشید. بعد میای وسط تا 3 تا نفس میتونید بمونید. هرچند جان باز اینجا اگه فکر میکنید که نوسان زیادی ایجاد میکنه تو قلبتون، کمتر مکس داشته باشید. اگه خوبی باهاش که ادامه میدید. 3 تا نفس میمونم. مرسی. میام وسط، دستمو بر میگردونم، 1-2 تا نفس استراحت میکنم و بعد میرم راند دوم. خب پس دوباره وضعیت رو شکل میدم، دستمو قلاب میکنم. قرار شد برش نگردونیم، همینو مستقیم افجا میبریم بالا. خم میشی، خوب میکشی، گردن رو چک کن نغمه جان که تنس نباشه. تا 3 تا نفس میمونم رادینا جان، برمیگردم دوباره خم میشم به چپ. آفرین، قشنگ داری قد پهلوت رو افزایش میدی. از بینی نفس بکش، دهان بسته. آروم دستتو برگردون، 1-2 تا نفس استراحت کن که بریم برای راند سوم. بعد توی راند سوم بچه‌ها اگه تونستید بیشتر مکس کنید، یعنی مثلا تا 5 تا نفس. خب خم میشم. ببین هر دور آیا بیشتر میتونی این خمش رو افزایش بدی؟ میلیمتریه ها، ولی احتمالاً بله بتونی که اینو افزایش بدی. دوباره آفرین، بکش قشنگ، آفرین، نفس یادت نره. بعد میای وسط و استراحت. بچه ها هر موقع هم نیاز داشتید بشینید، مثلا برای استراحت بینش دیدی من میام میشینم، شما هم میتونید همین کارو بکنید. اصلا تعارف نکن با خودت. آفرین، به نفس هاتون توجه کنید. الان گرمتون شده سنم جان، این گرمایی که داره قل میزنه به اون جریان ضربان قلب توی قفسه سینه‌ات، به اینا توجه کن. مرسی فهیم جان، آفرین لیلا جان. سعی میکنم اسم بچه‌های غایبم بگم که انگیزه تمرینتونم بالا بره. گلهای توی خونه. خب بریم سراغ کاتی چاکراسان بچه‌ها. برای کاتی چاکراسان 2 برابر عرض لگن پاتون رو باز کنید. 1 دونه عرض لگن، 2 تا عرض لگن. اوکی. خب دستاتو به طرفین باز کن. دست چپت میاد رو شانه راستت، آرنج تو آروم بخوابون. دست راستت میره سمت چپ کمر. اگه کمر دردی نیستی و میتونی سرگیجه مثلا نمیگیری، اینقدر بچرخ که پشت پاشنه پای چپتو ببینی. اما اگه سرگیجه میگیری یا کمرت مشکل داره یا پریودی، در همین حد میپیچی. داری منتهای لنگ راست رو نگاه میکنی. 3 تا نفس شکمی بمون، بعد بیا وسط. حالا برو سمت چپ. باز یا داری پشت پاشنه پای راستتو میبینی یا نمیتونی کامل بپیچی، منتهای لنگ چپ رو نگاه میکنی. تنفست حتما شکمیه، یعنی با دم شکمت قفل میکنه، با بازدم نافت شل میشه. خب دوباره میام وسط، میرم برای راند 2. باز اینجا ببین وضعیتت چطوره توی پیچ. نفس بکش با بینی، ولی در فضای دیافراگمت داری تجربه میکنی. دوباره میای وسط و میری سمت چپ. نفس بکش، آفرین، عالی. بازم داره گرمت میشه، بازم داره ضربان قلبت افزایش پیدا میکنه. حالا راند سوم اگه تونستی 5 تا نفس بمون. اگه پریودی کمردردی هستی یا اذیت میشی کمتر میمونی فهیم جان. خب و پس حد اکثر بچه ها 5 تا نفس. درست شد؟ آفرین. خب اینم که تموم شد، قشنگ دستتو بنداز، استراحت کن.
پس ببینید تایم زیادی هم ازمون نگرفت، تقریبا 10 دقیقه. اینو میتونید به عنوان تمرین روزانه انجام بدید. جان فرانک جان. من جای دستامو عوض کردم، یعنی چپ و راستشون رو عوض کردم. مثل که شما این کار رو نکردین. از اول فقط دست چپ رو گذاشتین رو شونه راست و دست راست رو به کمر. جا به جا میکنیم دستا رو یا نه؟ بله، ببینید قرینه باید کار کنی فرانک جان. ببینید یک بار میریم به راست، دوباره میایم وسط، یک بار قرینش رو انجام میدیم که کاملا درست. متقارن بشه. بله. بله. یعنی در واقع ما 3 جفت انجام میدیم فرانک جان. 3 جفت هستش. هر یه راندمون یک جفته. یه بار به راست میپیچیم، برمیگردیم وسط و به چپ، این میشه یک جفت. 3 جفت بعد انجام. اگه اون سمت انجام ندادید انجامش بدید که بدنتون متقارن بشه. ممنونم. خب بچه ها میرسیم به پیش تنفسی ایستاده که دیگه از شکمی که قسمت جلویی و جانبیشو کار کردیم میرسیم امروز به سینه‌ای ترقوه‌ای، یعنی این بخش میانی ریه و بخش ترقوه‌ای یا قله های ریه رو هم میتونیم که روش امروز مانور بدیم. این تمریناتی هم که امروز قبلش کار کردیم به ما کمک میکنه که درک بهتری از این فضا پیدا بکنیم. فعلا از جلو داریم کار میکنیم، جلسه آینده هم از پهلو کار میکنیم. خب چیکار میکنیم فرانک جان؟ میستیم، باز پاهام رو همون عرض لگن باز میکنیم، دستمون جلوی رانمونه. توی جلسات قبلی دست رو در این حد می آوردیم بالا، ولی این دفعه میخوام دستتون رو در این حد ببرید بالا. میبینید کامل عمود میشه. با دم دستم میاد بالا، با بازدم دستم میاد سر جای اولش. حالا فهیم جان، مثلا شما که آسمی دارید ممکنه نتونید با یک دم دست رو ببرید بالا و با یک بازدم بیارید پایین، به خاطر اینکه طول دم و بازدمتون احتمال داره کوتاه‌تر باشه. خب یا اگه کسی الان سرماخوردگی داره یا خودش یا اطرافیانش سیگاریان، ممکنه برد دم و بازدمش کوتاه‌تر باشه. اگه دیدین نمیتونی که حرکت رو با تنفس هماهنگ کنید، اشکال نداره دیگه. دم بازدم دم بازدم اینجوری دست میاد بالا و دم بازدم دم بازدم برمیگرده پایین. ولی سعی کنید که به تدریج اینو افزایش بدید، اما طوری نباشه که به ریه هاتون فشار بیاد. ما به هیچ وجه نباید به ریه هامون فشار بیاریم موقع انجام تمرینات تنفسی و پیش تنفسی. پس یه دور دیگه مرور میکنیم بچه ها. چشمامون بازه، دهانمون بسته هست، با یک دم دستمون میاد بالا، این ورود هوا به حفره های بینیم، و با یک بازدم دستمون برمیگرده پایین، این میشه خروج هوا از حفره های بینیم. و نکته مهم دیگهش اینه که بچه ها وقتی دستتون میره بالا دقت کنید شانه نپره بالا، شانه سر جای خودشه. پرشن جان، این برای اون بحث ادم هم خیلی تمرین خوبیه برای شما، یعنی کارکرده دیگه هم برای شما داره پرشن جان. پس بچه ها از الان، من تا الان کار ندارم چند تا رفتین مونا جان، از الان به بعد رو بشمارید 10 تا انجام بدید. اوکی؟ پس بنابراین دم بازدم، یه کوچولو هم اون بالا مکس بکنید، یعنی تون انجام ندین تمرین رو بچه ها، با طمأنینه باشه. دم بازدم. بعد به تدریج که این 10 رو دارید ادامه میدید متوجه میشید که انگار از حجم بیشتری از کیسه های هواییتون استفاده میکنید. ببینید آیا متوجه میشید؟ متوجه این تغییر میشید به تدریج؟ آفرین، گردنت تنس نشه، گردن شانه اینا رو قشنگ رها نگه میداریم. سودا جان مرسی، مرجان جان. 10 تاتون رو تکمیل کنید بچه ها. عجلم نکنید، خودتون بشمارید. اون شمارشه بچه ها خیلی خدمت بزرگی به شما میکنه. چرا؟ چون در واقع داره مدام ذهن شما رو از گذشته و آینده میاره به همین لحظه. به همین میگم خودتون بشمارید که در لحظه باشید. 10 تاتون که تموم شد به اثر تمرین توجه کنید.
ضربان قلبتون که افزایش پیدا کرده بهش توجه میکنید. آگاه باشید از نفس‌ها، اجازه بدید یه ذره آروم‌تر بشن. عمیق نفس میکشیم، آرام نفس میکشیم. اجازه میدیم که ریتم تنفس با این کنترلی که داریم روش در واقع یکم فروکش کنه. پالمینگ انجام بدید بچه‌ها. دستا رو گرم میکنیم، میذاریم روی چشم‌ها رو باز میکنیم و دستا رو کنار میزنیم. بچه‌ها پیش تنفسی ها تنها تمریناتی بودن به لحاظ بحث تنفس که در زمان کرونا و ابتلا به کرونا توصیه میشدن برای اونایی که مبتلا بودن و ریه هاشون درگیر بود. یعنی بهشون حتی کمک هم میکردیم. پیش تنفسی ها خیلی تمرینات ارزشمندی هستن و مختص سبک ساتیاناندا هستن. خیلی سبک جالبه این سبک ساتیاناندا. خب بچه‌ها بنشینید برای یوگای چشم آماده میشین. تمرین شماره 3 رو بدون اون آلترناتیوش که گفتم میخوایم انجام بدیم. سادهش. حالا سادهش چجوریه؟ اولا اگه سردرد داری، اگه عمل چشم داشتی، التهاب چشم داری، فقط تمرین شماره 1 رو انجام میدی. همیشه گفتم دیگه شماره 1 رو مجازی اون موقع انجامش بدی، بقیه رو مجاز نیست. عینک و لنزم نباید داشته باشی. دیوار مقابلت هم بهتره که شلوغ پلوغ نباشه دیگه. بعد چیکار میکنم بچه‌ها؟ دستامو مشت میکنم، 2 تا شستم بیرونه. از نوک بینی 2 تا دست رو میکشم جلو که آرنجم صاف بشه. حالا با این آرنج صاف دستا رو از طرفین باز میکنم. حواسم هست که شانه و گردنم هم رها باشه. خب بعد انقدری باز نمیکنم که برای اینکه این ناخن شست ها رو نگاهشون کنم مجبور بشم سرمو بچرخونم، چون صورت من باید روبرو بمونه. پس یه جایی اینا رو میذارم که فقط با نگاهم اینا رو دنبال کنم. پس یه ذره جمع‌تر میگیریم و بهتره که از چپ خودتون شروع کنید که بیشتر بتونید روی سیستم اعصاب مرکزی تاثیر بذارید. پس چیکار میکنم بچه‌ها؟ اینو قشنگ تنظیم میکنم، چشمامو میبندم، حالا آروم چشم‌ها رو باز میکنم. همینجور که صورتتون روبروی، نگاه رو ببرید به ناخن شست دست چپ. لطفا سرتون نچرخه ها، سرتون صورتتون روبروی. نگاهش کنید، ترجیحاً پلک نزنید. بعد نگاه رو بیارید به ناخن شست دست راست. یعنی پینگ پونگه بچه‌ها. انگار این ضربه میزنه، حالا اون ضربه میزنه، ولی مکس داریم. دوباره ناخن شست دست چپ، نگاهش کن، صبر کن. مجددا ناخن شست دست راست، آفرین، صبر کن، نگاه کن. یه دوره دیگه ناخن شست دست چپ، نگاهش کن. ناخن شست دست راست، آفرین، مرسی. حالا نگاهتون رو بیارید روبرو، چشم ها رو ببندید، دستا رو رها کنید. یه کت سنگین رو دوشتون تجسم کنید. یه کت پشمی سنگینه. اجازه بدید سنگینی و گرمای این کت فرضی اون خستگی کتف و شانه رو کاملا برطرف کنه. بعد توجه کنید به چشماتون. ممکنه مثلا اشک ریزش داشته باشید، سوزش چشم داشته باشید. خیلی هم خوبه، چون چشماتون رو انگار که شستشو دادید با همین یوگای چشم. حالا 3 دور پالمینگ کنید. دور اول و دوم چشم‌ها رو باز نمی‌کنیم بچه‌ها. فقط دستمون رو حالت کاسه مانند میذاریم رو فضای چشم‌هامون. دور سوم میتونید که آروم پلک بزنید، باز و بسته کنید و بعد ضربه میزنیم به تاج سر که دیگه تمام اون سنگینی ها برطرف بشه و بتونیم یک یوگا نیدروی خیلی خوب رو با هم تجربه کنیم. خب دیگه الان بچه‌ها بعد از تمام این تمرینات آماده هستیم برای یوگا نیدرومون. جاتون رو درست کنید. اگه دستشویی دارید حتما برید تا دارم مقدماتش رو میگم. چون گفتیم مثانه پر باعث میشه ذهنتون همش تا آخر تمرین مشغول این قضیه باشه که الان دستشویی دارید. بعد رو انداز حتما استفاده کنید. همتون هم نیم کره شمالی هستین دیگه که هوا رو به سرد شدن رفته. تا جایی که میدونم، یه سری هم خبر ندارم، اونا که نیم کره جنوبیین برعکس ماییم دیگه. در هر صورت برای یوگا نیدرو همیشه رو انداز بندازید موقعی که هوا گرمه، در حد یه ملافه.
زیر سرتون رو پر کنید، پشت گردنتون رو پر کنید، زیر زانوورانتون رو پر کنید. تمام مخلفات لازم رو استفاده کنید. مثلا قزن سوتیانتون رو باز کنید، زیورالاتتون رو جدا کنید از بدن. جوراب پشمی شلوول که راحت باشه، کشش اذیتتون نکنه، میتونید پاتون کنید اگه یخ کرده. پس تمام این مخلفات رو فراهم میکنیم که یوگا نیدرای بهتری رو تجربه کنیم. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دستها کنار بدن با کمی فاصله، کف دستها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. آگاه باشید از حس و حال تنتون بعد از تمریناتی که داشتین، بدن فیزیکیتون. آگاه باشید از کیفیت تنفستون بعد از پیش تنفسی که داشتین. و آگاه باشید از افکارتون، ذهنتون. حالا با هم ذهناً نیت میکنیم برای انجام یوگا نیدرا. نیت کنید که میخواهم یوگا نیدرا انجام دهم و قرار است بیدار و آگاه باقی بمانم. آگاهی رو ببرید به فضای شکم و نافتون. با هر دم فضای شکم و ناف شما کمی به بالا و طرفین پر میشه و با هر بازدم نافتون شل میشه، رها میشه درون حفره شکم. با هر بازدم امواج آرام بخشی به مرکزیت نافتون در تمام تنتون پخش میشن، مثل وقتی که یک سنگ ریزه رو داخل آب یک دریاچه پرتاب میکنید. امواج آرامش بخش به مرکزیت نافتون در تمام تنتون پخش میشن. این امواج به هر کجا که میرسن اون ناحیه نرم میشه، گرم میشه، رها میشه. امواج آرامش بخش به تدریج از نوک انگشتان دستها و پاها و تاج سرتون خارج میشن، اما اثر اونها در تمام تن شما باقی میمونه. حالا برید سراغ سنگکلپا یا نیتتون. هر خواسته‌ای که دارید در قالب جمله‌ای کوتاه و مثبت 3 بار ذهناً تکرار کنید. سنگکلپا رو با ایمان کامل و از قلبتون با همه احساستون تکرار کنید. آماده بشید برای گردش آگاهی. به هر عضوی که نام میبرم توجه کنید و انگار شما هم ذهناً صداش میکنید و رهاش میکنید. آگاه باشید از انگشت شست دست راست، انگشت اشاره، میانی، انگشتری و کوچک دست راست. هر 5 انگشت دست راست با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی راست، خط شانه راست رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی راست، بیخ ران، ران راست، زانو، ساق پا، مچ و قوزک‌ها، پاشنه پا، کف پا، روی پا، انگشت شست پای راست،
انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای راست. هر 5 انگشت پای راست با هم رها. نیمه راست بدن رو یک بارچه رها کنید. بیدار باشید. آگاهی رو ببرید به نیمه چپ. انگشت شست دست چپ. انگشت اشاره، میانی، حلقه و کوچک دست چپ. هر 5 انگشت دست چپ با هم رها. کف دست، پشت دست، مچ، ساعد، آرنج، بازوی چپ. خط شانه چپ رو رها کنید. زیر بغل و خط پهلوی چپ. بیخ ران، ران چپ، زانو، ساق پا، مچ و قوزک ها. پاشنه پا، کف پا، روی پا. انگشت شست پای چپ. انگشت دوم، سوم، چهارم. انگشت کوچک پای چپ. هر 5 انگشت پای چپ با هم رها. نیمه چپ بدن رو یک بارچه رها کنید. آگاه باشید از حضورتون در تمرین یوگا نیدرا. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن، کتف راست، کتف چپ، عضله راست کمر، عضله چپ کمر، لنبر راست، لنبر چپ. کل ستون مهره ها از دنبالچه تا پس سر. تمام پشت پای راست، تمام پشت پای چپ. تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به روی تن، تاج سر، پوست سر، پیشانی، شقیقه ها، ابروها و بین دو ابرو. هر دو پلک بالا، هر دو پلک پایین. خط مژه ها رها. حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی. گونه ها و گوش ها، لب ها، خط دور لب ها، خط بین لب ها. دندان ها با فاصله. شانه و قبقب. گودی گلو، تیروئید، ترقوه ها. جناق سینه و تیموس. ریه ها و قلب. سینه راست، سینه چپ. فضای شکم. اندام های داخل شکم. محدوده ناف. فضای لگن. جلوی لگن، کف لگن. تمام روی پای راست، تمام روی پای چپ. تمام روی بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. آگاه باشید از تنفستون. از دم و بازدم هاتون آگاه باشید. از هر دم و هر بازدم. حالا وقتی که دم میگیرید انگار دم رو از کف دست ها تا تاج سر هدایت میکنید و بازدم رو از تاج سر تا کف دست ها هدایت میکنید. هر دم از کف دست ها تا تاج سر، هر بازدم از تاج سر تا کف دست ها. حالا این نفس ها رو ذهناً و برعکس بشمارید از عدد 27. دم 27. بازدم 27. دم 26.
بازدم 26 دم 25 بازدم 25 به همین ترتیب ادامه بدید. بیدار باشید. اگر شماره رو گم کردید، دوباره از عدد 27 شروع به شمارش معکوس کنید. هر کجای شمارش که هستید اون رو رها کنید. ادامه ندید. به نفسهای عادیتون برگردید. حالا توجه رو ببرید به فضای ذهنتون. چیداکاش. صفحه نمایش ذهنتون رو با همون چشم‌های بسته مشاهده کنید. قسمت داخلی پیشانی رو انگار با چشم‌های بسته مشاهده می‌کنید. حالا تصاویری رو که نام میبرم در فضای ذهنتون ترجیحاً تمام رنگی و واضح ببینید. اگر تصویری برای شما آشکار نمیشه، میتونید خودتون اون رو خلق کنید. آگاه باشید از تصویر دایره قرمز رنگ. دایره قرمز رنگ. تصویر هلال ماه. هلال ماه. تصویر شعله شمع. شعله شمع. تصویر ستاره ششگوشه سبز رنگ. ستاره ششگوشه سبز رنگ. تصویر آسیاب بادی. آسیاب بادی. تصویر رنگ نیلی دریا. رنگ نیلی دریا. تصویر گل بنفشه. گل بنفشه. تصاویر رو رها کنید. فضای خالی چیداکاش رو ببینید. شاید آثاری از تصاویر رو همچنان به شکل نور، رنگ یا جرقه در این فضا ببینید. حالا یک بار دیگه سنگکلپا یا نیتتون رو در قالب جمله اول تمرین به خاطر بیارید و 3 بار ذهناً تکرار کنید. این بار با ایمانی محکم‌تر. با یک دم و بازدم عمیق تمرین یوگانیدرا رو به پایان برسونید. هریوم تات سات. خدا اینجاست. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید.
از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. صداهای محیط اطراف رو بشنوید و با محیط اطرافتون ارتباط برقرار کنید. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدین. پس سر رو به طرفین بغلتونید، خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید، دستا رو ببرید بالای سرتون، یک کشش ملایم به بدن بدید. دوباره دستا رو برگردونید. آروم به پهلوی راستتون بغلتید. میتونید بدن رو نوازش کنید. اگه جایی از تن نیاز داره که لمس بشه و دستتون میرسه، میتونید دستتون رو رو ناحیه قرار بدید. حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید. وقتی که نشستید 3 بار پالمینگ میکنید. بار اول میذارید روی چشم‌ها، بار دوم هر جای تنتون که احساس نیاز داره یا درد داره و بار سوم دست‌ها رو حرکت میدیم و با هم دعای سپاسگزاری رو میشنویم. پروردگارا، تو را سپاس بیکران که داده هایت بیکران است. روزی رسانی شکر. تو را سپاس به هر آنچه داده ای، کم یا بیش. تو را سپاس به هر آنچه داده ای، غیر یا خویش. آمین. بار سوم که پالمینگ کردید دستای گرمتون رو حرکت میدید از روی صورت، گردن، سینه، شکم، پهلوها، روی ناف نگه دارید. اندامهای داخلی رو گرم کنید. دوباره حرکت میدیم. کلیه ها، کمر، ستون مهره ها، لگن، رانها، روی زانوها توقف داریم. روی ساق، پشت ساق، روی پاها و کف دست ها رو روی جناب سینه متصل میکنیم. چشم ها رو دوباره به جهان باز میکنیم و نماسته. خوش آمدید به اینجا. خب عزیزان، امیدوارم که لذت برده باشید. اگه نیاز به استراحت دارین تو همون وضعیت میتونید بمونید دیگه. و گفتم بعد از کلاستون اگه میتونید سری نرید توی فضای زندگی یا کار. خوبه که یکم توی اون فضای تمرینتون بمونید و اون اصول یاما و نیاما رو هم حتی المقدور که تو اون ویدیو هستش تو گروهتون سعی کنید که روزایی که به خصوص یوگا اجرا میکنید اینا رو حتی المقدور رعایتش بکنید. خیلی هم افزایی داره. خب امروز چون فرانک جان نفر اول بودن، همون اول کلاس هم به من گفتن خواهش میکنم زالخا جان گواره وجود گفتن سمت چپ رو بخون. منم سمت چپ رو میخونم. گواره وجود. ببینیم آقای ریچارد باخ برامون چی دارن. بچه ها یادداشت‌های مرد فرزانه. خلاصه جمعه دم غروبمون رو بچه های ایران ما یوگا نیدرا کردیم دیگه. فرانک جانم که صبح زودشون. خب سمت چپ. چه جالبه، این اولین بار میاد. صفحه 215 میشه صفحه یه دونه مونده به پایانی. گفته مرگت را جدی بگیر و بدان که کم خردان از درک شادمان بودن به هنگام فرارسیدن مرگ عاجزند. پس دیوانه‌ات میخوانند. حالا این مرگی هم که میگه فقط مرگ فیزیکی نیستش. اتفاقا بچه ما یه ماه نو خیلی مهمی داشتیم، ماه کامل مهمی داشتیم، یک سوپرمون بودش یا ابرماه که دقیقا همین بحث پایان یافتن و شروع شدن ها بودش. یعنی مرگ چیزی و شروع چیز دیگری که با هم اتفاق میفته. و من فکر میکنم این میتونه جنبه استعاری هم فرانک جان داشته باشه که مرگ هر آنچه که در زندگی برای ما پیش میاد، پایان هر چیزی. مثلا جالبه برای خود من بچه ها کلاس یوگا مبتدی من که ما 54 ترم اینو داشتیم، یه سرتون اونجا هستیم دیگه. دیگه اعلام کردم که آذر ماه میشه آخرین ترمش، یعنی مرگ این کلاس، پایان این کلاس به این مفهوم رسید و این قرار ادغام بشه. یه سرتون اونجا هستین دیگه، زلیخا جان، سفدا جان هستن بچه. قرار ادغام بشه با اون یکی مبتدی من. درسته؟ پس اینو میخواد بگه که شادمان باش از هر آنچه تموم میشه، رابطت تموم میشه، شادمان باش.
چون این به نقطه‌ای رسیده که باید به پایان برسه. بیزینست به پایان رسیده، شادمان باش، چون قراره یک شروع دیگری داشته باشی در جنبه‌های دیگری. پس این خیلی پیام داره بچه‌ها، فقط مبتنی بر مرگ فیزیکی نیستش. خب امیدوارم بتونیم که این شادمانی رو داشته باشیم با هر پایان و سلام بگیم به هر آنچه که قراره که در پیش بیاد، که قطعا همینطور هستش. تمرین یادتون نره. خدا نگهدارتون باشه.